داستان واقعی باربیه، زنی زیبا و واقعا ترسناک. سال 1955 باربارا میلر یه زن بلوند و زیبا بود که توی یه آپارتمان خیلی خاص زندگی میکرد. توی آپارتمان باربارا همه چیز صورتی بود. باربارا فقط یه آرزو داشت، اینکه ملکه زیبایی آمریکا بشه. اما اتفاقهای عجیب از اونجایی شروع شد که هر مسابقه‌ای که باربارا برای شرکت توش ثبت نام میکرد، یکی از شرکت کننده هایی که شانس اصلی برنده شدن رو داشت ناپدید میشد. هیچ شاهد و سرنخی هم وجود نداشت و باربارا با لبخند جذابش همیشه برنده بود. کم کم پلیس به رفتارهای باربارا مشکوک شد. یه روز بدون اطلاع پلیس وارد خونه باربارا شد. توی انباری خونه اونا تاج‌های شکسته‌ای رو پیدا کردن که کنار هم چیده شده بودن و ترسناکتر این که لباس‌های آغشته به خون تمام دخترهای ناپدید شده کنار تاج‌ها بود و باربارا میلر دستگیر شد. 4 سال بعد از